ببینید داریم یه تعداد والو پلیت کمپرسور دیسکاس کوپلند رو تعمیر میکنیم. توی والو پلیت ها میشه گفت بالاترین راندمان رو والو پلیت های دیسکاس کوپلند دارن. سوپاپ دیسچارجشون از جنس پیک هست، میبینید معروف به پاپت هستن. این سوپاپ دیسچارج. تو کمپرسورهای دیگه جنس سوپاپ از این جنس هست، رید والو یا سوپاپ ورقه ای. توی این کمپرسور فقط سوپاپ ساکشنه که از جنس رید والو یا ورقه ای هست. راندمان بسیار بالایی دارن، اما یه نکته، توی حتی این کمپرسورها هم برگشت مایع میتونه باعث خورد شدن سوپاپ دیسچارج، رفتن به خط دیسچارج بشه، میتونه باعث شکستن سوپاپ ساکشن بشه. پس برگشت مایع حتی تو سوپاپ های مقاوم جنس پیک که میبینید الان اینجا جاش خالیه، میتونه باعث آسیب به سوپاپ بشه. این نکته رو هم توجه بکنیم. برگشت مایع به هر کمپرسوری آسیب میزنه.